بابا مگه کار نکردم؟ مگه 100 تا شغل عوض نکردم؟ مگه صبح تا شب جون نکندم؟ این همه بدبختی کشیدم، اصلا خودم هم فراموش کردم. من دلم نمیخواست ولی پس همه چی تنهایی برام. من دلم نمیخواست هر رو باشه من استرس فردا بیقرار. من دلم نمیخواست بشه این یه زندگی داره به هم ایران بدهی. نمیگن بیا زیاد که بدی، نه دشمن نه رفیقا.